سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. به تازگی سامسون یه آپدیت کاملا جدید برای یکی از برنامه‌های گودلاک به اسم وان هند اپریشن پلاس داده که توی این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه اونو بررسیش کنیم. فقط قبلش اگه گوشی سامسون یا یه گوشی اندرویدی داری و کانال منو هنوز سابسکرایب نکردی، حتما اول کانال منو سابسکرایب کن، چون خیلی از کسایی که ویدیوهای منو دارن میبینن هنوز کانال منو سابسکرایب نکردن. و ممنون میشم اگه از این ویدیو هم خوشت اومد، حتما اونو لایک کن. پس خیلی سریع بریم و این آپدیت و بروزستانی جدید سامسونگ رو با هم دیگه بررسیش کنیم. همونطور که می‌بینیم ورژن این برنامه‌مون 7.2.21 هست که توی تاریخ 3 آگوست 2024 ارائه شده و حجمش هم تقریباً 7 مگابایت هستش. اگه توی قسمت گزارش تغییراتمون هم ببینیم، می‌بینیم که هیچ ویژگی جدیدی نداریم و یکی از ویژگی‌های خیلی مهم به اسم اسمارت سلکت هم نوشته حذف شده و مشکل کار نکردن درگ اندراب یا کشیدن و رها کردن هم اینجا برامون برطرف کرده. خب این اسمارت سلکت امکان خیلی فوق‌العاده‌ای بود که حالا بریم داخل برنامه ببینیم آیا حذف شده یا نه و اینکه تمام مواردی که هست رو با هم دیگه بررسی کنیم. این برنامه وان هند اپریشن پلاس یه برنامه خیلی خیلی فوق‌العاده است که توی گودلاک هست و میتونید سرعت کار کردن با گوشی رو خیلی بالاتر ببرین. حالا من این ویدیو رو صرف این آپدیت گرفتم و سعی میکنم یه ویدیوی جداگانه هم دربارش بسازم، چون برنامه خیلی کاربردی هست و شما میتونید خیلی خیلی از امکاناتی که داره لذت ببرین و استفاده کنید. برای دسترسی به این برنامه هم کافیه توی قسمت سرچمون به راحتی وان هند اپریشن رو سرچ کنیم و اینجا این برنامه رو برامون میاره، یا اینکه از برنامه فوق‌العاده گودلاک میتونیم اونو بهش دسترسی پیدا کنیم. از تب لایف آپمون همونطور که میبینید اینجا وان هند اپریشن پلاس هست و من میتونم اونو بازش کنم. اگه این برنامه رو من فعالش کنم، همونطور که میبینید دو تا حالت نوار آبی کنار صفحمون ظاهر شد که حالا حالتهای مختلفی اینجا میتونیم براش تعیین کنیم و از این برنامه فوق‌العاده‌مون استفاده کنیم. مثلا اگه روی این لفت هندر یا نوار سمت چپمون بزنم، همونطور که میبینی اینجا سه تا حالت بهمون میده. حالت کشیدن به سمت راست هست، مبرب به سمت بالا یا مبرب به سمت پایین، که برای هر کدوم میتونی یه کاری شما در نظر بگیرین که وقتی این عملیات رو انجام میدیم اون اتفاق براتون بیفت. مثلا اگه من روی مورد اول بزنم، اینجا میبینیم که یه لیست خیلی بلندی از کارا و حالا عملیات هایی که میتونه موقعی کشیدن به سمت راست اتفاق بیفته و شما انتخاب کنین و از این امکانی که این برنامه بهتون میده استفاده کنین. حتما همه این موارد رو خودتون چک کنین، چون واقعا امکانات خیلی فوق‌العاده‌ای بهتون میدن و من واقعا توی این ویدیو فرصت نمیکنم همه رو براتون بررسی کنم. حالا سعی میکنم یه ویدیو جداگانه ای هم درباره این برنامه خیلی فوق‌العاده به اسم وان هند اپریشن پلاس براتون بسازم، چون واقعا امکانات خیلی زیادی بهمون میده و سرعت کار کردن با گوشی رو برامون خیلی بیشتر میکنه و باعث میشه بتونیم از گوشیمون خیلی بیشتر لذت ببریم. توی این قسمت سوایپ اکشن همونطور که میبینی خیلی حالتهای مختلفی داریم. اگه من به سمت پایین اسکرول کنم، میبینیم این اسمارت سلکت ها هنوز برامون هست. حالتهای مختلفی مثل رکتنگل یا مستطیل، حالت اوال هست، حالت انیمیشن هست که یه جورایی میتونیم ریکورد ویدیو رو داشته باشیم، حالت پین تو اسکرین و حالتهای مختلف دیگه ای که اینجا در اختیارمون قرار میده. مثلا اگه من روی حالت رکتنگلمون بذارم، بریم ببینیم به چه صورتی در میاد. اگه انگشتم رو به سمت راست بکشم، همونطور که میبینین این حالت ناحیه سمارت رو برامون فعال کرد و به راحتی میتونیم الان یه اسکرین شاتی بگیریم و این یه امکان خیلی فوق‌العاده‌ایه که به سرعت با یه حرکت کوچیک میتونیم اونو انجامش بدیم. مثلا حالا اگه توی مرورگرمون باشیم و اینجا این عملیات رو انجام بدیم، میبینیم که به صورت اتوماتیک دور سوژمون این ناحیه رو قرار داد. حالا من میتونم اونو بزرگتر یا کوچیکترش کنم، به راحتی اونو جابجاش کنم و اگه روی دانم بزنم میتونم اونو از این قسمت دانلود کنم یا به اشتراک بذارم و اونو یه حالت ادیتی کنم، مثلا دوره قسمتیش
یه خطی بکشم، حالا کپی کنم یا پینش کنم و از مواردی که هست به راحتی میتونیم اینجا استفاده کنیم. اگه من برم توی استورمون، همونطور که اینجا نوشته بود این حالت اسمارت سلکت رو نوشته بود برای ما حذف کرده، ولی همونطور که دیدیم اینجا این اسمارت سلکت ها برای ما کماکان هست و میتونیم ازشون استفاده کنیم و به احتمال زیاد تو برنامه وان هند اپریشن این قسمت اسمارت سلکت رو فقط توی گوشی هایی که از حالت اسمارت سلکت پشتیبانی نمی کردن حذف کرده. این چیزیه که من حدس میزنم و واقعا دربارش مطمئن نیستم. و حالا اگه این گزینه اسمارت سلکت توی گوشی شما حذف شده بود، حتما توی قسمت کامنت ها با من در میون بذارین و اونو با بقیه به اشتراک بذارین. حالا اگه این قابلیت هم اینجا برای شما حذف شده بود، حالتهای خیلی مختلفی هست که میتونین اسکرین شات بگیرین. من اینجا یکی از روش های سریع رو بهتون بگم. مثلا توی قسمت مرورگرتون اگه بودین، دکمه هومتون اگه نگه دارین، این قابلیت سیرکل تو سرچتون فعال میشه. من ویدیوهای خیلی مختلفی براش ساختم، یه ویدیویی هم جدیدن درباره این آپدیت موزیکش ساختم که لینکشو بالای صفحه براتون قرار میدم. طور سوژهتون شما میتونین به راحتی دایره‌ای بکشین و الان اونو به راحتی برامون سلکت کرد و از این قسمت شیر الان میتونیم اونو به راحتی با دوستاتون به اشتراک بذاریم. خب من برمیگردم توی برنامه‌مون و اینجا خیلی حالت‌های مختلفی داره. مثلا یه مورد دیگر رو میتونیم امتحان کنیم، بکی رو من میزنم یا اینکه همون اومکی رو مثلا انتخاب میکنم. اینجا اگه توی برنامه ای باشیم مثلا همین مرورگرمون و به سمت راست سواب کنیم، میبینیم که اومد توی قسمت هوممون و به نظرم خیلی میتونه سرعت کارمون رو با گوشی بالاتر ببره. خیلی موارد مختلفی داره، از قسمت ولوم بگیر، پلی و پوز برای ویدیوهاتون بگیرین، حالت کلوز اپ داره مثلا، حالت های خیلی مختلفی مثل اسکرین شات و اسکرین ریکوردر و همه رو میتونین تست کنین و حالا اون مواردی که باش بیشتر کار دارین و اینجا میتونین انتخاب کنین و حالت های مختلفی و اینجا روی این سه تا حالت قرار بدین. همونطور که گفتم توی این برنامه ما میتونیم سه تا حالت برای سمت چپ و سه تا حالت برای سمت راستمون قرار بدیم و اگه این گزینه لانگ سوایپ هم من فعالش کنم، میبینیم که سه تا مورد دیگه هم اضافه شد که این دیگه واقعا یه مورد فوق‌العاده‌ای هست. الان ما 6 تا مورد رو میتونیم برای سمت چپ و 6 تا مورد رو برای سمت راست انتخاب کنیم. تفاوتش این هست که این قسمت شورت سوایپ هست، یعنی اگه من به صورت خیلی کوتاه ضربه بزنم و بکشم سمت راست و بالا و پایین، میتونم این قسمت و این عملیات هایی که اینجا هست رو فعال کنم و اگه یکم انگشتم رو بیشتر نگه دارم این سه تا حالت پایین رو میتونم ازشون استفاده کنم و به این حالت میتونیم خیلی از این برنامه استفاده کنیم و سرعت کارمون رو با گوشی بسیار بالاتر ببریم و مواردی که هست رو خیلی سریعتر انجام بدیم و از گوشیمون میتونیم یه لذت خاصی ببریم. من توی این ویدیو سعی کردم آپدیت یکی از برنامه‌های فوق‌العاده نرم افزار گودلاک رو بهتون معرفی کنم. همونطور که می‌دونید نرم افزار گودلاک یه نرم افزار خیلی فوق‌العاده‌ای که توسط خود شرکت سامسونگ ارائه شده و می‌تونید باهاش گوشیتون رو به حالت‌های متنوع و جذابی سفارشی سازی کنید. من یه ویدیو جداگانه‌ای هم درباره‌اش ساختم و لینکش رو این بالا براتون قرار می‌دم و حتماً اگه اون ویدیو رو هم ندیدین همین الان روش کلیک کنین تا بتونین گوشیتون رو به حالتهای خیلی جذابی سفارشی سازی کنین و از گوشیتون کاملا لذت ببرین. حتما اگه کانال منم سابسکرایب نکردی کانال منو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم بزن تا از ویدیوهای بعدی که برات میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به دنیای تکنولوژی علاقه داره و گوشی سامسونگ یا گوشی اندرویدی هم داره، حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومون رو دیگه طولانیش نمی کنم، تا ویدیوهای بعدیمون خدا نگهدار.